با دیدن این ویدیو تفکر انتقادی یاد نمیگیری. یاد دادن تفکر نقادانه اگرم کار یه ویدیو باشه کار من نیست. اینو پس چرا ساختیم؟ به خاطر اینکه میخوام درباره چطوری فکر کردن یه کمی فکر کنم و بخونم. یعنی بهش میخوام فکر کنم، میخوام دربارش بخونم، دربارش کنجکاوی دارم و میخوام که این کارو یه بخشیشو حداقل جلوی شما انجام بدم. و یک تمرینیه برای من و فکر میکنم که برای بعضی از شما هم مفید باشه. فکر کردن کار سختیه. درست فکر کردن یعنی کار دشواریه واقعا. مهارتیه که برای من مهمه که توش بهتر بشم، به خاطر اینکه نتیجهش رو دیدم. شده یه وقتایی من و یه آدم دیگری هر دو قرار شده یک مسئله رو حل کنیم، یه کاری رو انجام بدیم. من در واقع از اون آدمه نه دانشم بیشتر بوده، نه تجربه‌ام بیشتر بوده، نه باهوشتر بودم، ولی تونستم بهتر فکر کنم، فقط بدون اینکه باهوشتر و دانش بیشتری داشته باشم و اینها. تونستم فقط با بهتر فکر کردن پیشنهادهای بهتری بیارم برای حل مسئله. و این خیلی برای خودم خیلی جالب بود، چون بهم ثابت کرد که این یه مهارتیه که منو میتونه از آدمی که از من جلوتر بندازه، کاری کنه که من بتونم اثرگذارتر از اون بشم. و چون این نتیجه رو گرفتم دیگه واقعا دوست دارم که مهارتش رو در خودم بهتر بکنم. از جمله اون چیزی رو که بهش میگن تفکر نقادانه، تفکر نقدی. همه فکر کردن این نیست طبیعتا، این یکی از انواع فکر کردنه که کاربردش هم زیاده. جاهایی که میخوایم استدلالی بکنیم، میخوایم ادعایی کردیم، میخوایم ادعامون رو توضیح بدیم برای دیگران، بیانش کنیم، ثابتش بکنیم، دیگرانی رو با خودمون همراه بکنیم، یا مواجه میشیم با ادعایی که کسی کرده و ما میخوایم ارزیابیش بکنیم، میخوایم ببینیم میتونیم بپذیریمش یا نه، یا ادعای خودمون رو خودمون میخوایم ارزیابی کنیم، ببینیم که چقدر پیچ و مهرش به هم جوره یا نیست. اینجاها خیلی به کار میاد. اسمش هم یه خود قلم به سلم بس، تفکر انتقادی، ولی ساده است. یعنی طبیعیه. وقتی که بهش فکر میکنی میبینی که خیلی چیز پیچیده ای نیست. مقدماتش حداقل خیلی جاها در خیلی موقعیت‌ها تفکر نقادانه یعنی درست فکر کردن. یه جایی به یک معنی یعنی درست حرف زدن، درست شنیدن. اصلا کاریه که با تفکر نقادانه میتونیم انجام بدیم. و توی دنیایی که توش سوالهای جلوی ما میاد که جوابشون مشخص نیست، خیلی به دردمون میخوره. یه سوالی هست جوابش معلومه دیگه، دمای جوش آب چنده، جوابش معلومه، پایتخت اتریش کجاست، جوابش معلومه. ولی یه سوالی هست که جوابشو برای اینکه پیدا کنیم مدام مذاکره و گفتگو و ایده های مختلف و اینا داره توش. هم باید بتونیم فکر خودمون رو برای دیگران توضیح بدیم، باید بتونیم فکر دیگران رو بفهمیم، گام به گام درکمون رو از مسئله درست‌تر بکنیم، خودمون رو به جواب نزدیک‌تر کنیم. و اینجا جاییه که تفکر انتقادی خیلی به دردمون خواهد خورد، چه در فهمیدن ایده دیگران و درست فهمیدن و ارزیابی کردنش، چه در ارزیابی و ارائه ایده خودمون. اون فکر کردنی که کم انجامش میدیم، اون فکر کردنی که اصلا نمیتونیم دیگه خیلی زیاد انجامش بدیم. آدمی که همش داره چند تا کار با هم میکنه، مولتی تاسک میکنه، اینا اون فکر کردن، اون فکری که نمیتونه بکنه. فکر کردنی که از توش ایده جدیدی بخواد در بیاد، ایده جدیدی بخواد سر و شکل پیدا بکنه ایده‌ای. فکر کردنی که برای جمع کردن اطلاعات نیست، برای حفظ اطلاعات نیست، حتی برای این نیست که یه چیزی رو که یکی میدونه بخوایم از اون یاد بگیریم، برای این نیست. فکر کردنیه که وقتی داری اینستاگرام اسکرول میکنی و کانال تلویزیون عوض میکنی نمیتونی انجامش بدی. و این فکر کردن سختیه، واقعا فکر کردن سختیه، انقدری که اگر عادتمون به این موبایل و اینا خیلی زیاد باشه واقعا ممکنه دیگه اصلا نتونیم انجامش بدیم. آدمی که تو مهمونی وقتی من دارم باهاش صحبت میکنم، وقتی داریم باهاش صحبت میکنیم، وسط جمله میبینی اگه مثلا 2 ثانیه فاصله بیفته، قطاری جمله ها رو به هم نچسبونی، این حوصله‌اش سر میره موبایلش رو در میاره، شروع میکنه بالا پایین کردن. معلومه که این آدم دیگه تحمل سکوت چند ثانیه وسط مکالمه رو نداره، ازش میترسه. و این یه نشونه از کسی که توان و امکان اون سکوت رو تحمل کردن، اون سکوت رو نداره، دیگه درای فکر کردن رو بسته برای خودش. فکر کردن برای اون آدم شکنجه است. خیلی زور بزنه چند ثانیه بتونه فکر کنه به یه چیزی. و این فکر کردن اونیه که ما دربارش داریم صحبت نمی کنیم. اون فکر کردن چند ثانیه که میخواد تصمیمش رو سسوت بگیره و بره، اون فکر کردنی نیست که موضوع صحبت ماست. بعضی وقتا ازش میشه نتیجه گرفت. فکر کردن سریعه، ولی دسترسی پیدا میکنی تو اون فکر فقط به شهود خودت. تفکر سریع دیگه. حالا
اولین چیزی که به ذهنت میرسه که ممکنه درست باشه یه وقتایی، یه جاهایی، ولی چند درصد مواقع، یعنی چقدر احتمالش هست که اون فکری که تو 20 ثانیه کردی واقعا فکر خوبی باشه، اصلا فکر خودت باشه. احتمالاً یه جایی یه چیزی شنیدی، خوندی، همونو مغزت از همون جلو برمی‌داره میاره میذاره جلوت، میگه بیا اینم فکر، تموم شد، برگرد اینستاگرام ادامه ویدیو سپی خلصو نگاه کن. سلامتی اونایی که زنده موندن اینجا، دافه درد مرتضی. به نظر من خطرناکترین نتیجه این رفتار عجیبی که ما داریم با موبایل و زندگی دیجیتال و اینها داریم میکنیم، یکی از خطرناکترین نتیجه هاش اینه که اصلا توانایی فکر کردن رو از دست میدیم. امکان فکر کردن رو داریم خیلی بر خودمون کم میکنیم. فقط میتونیم بریم سراغ دم دستی ترین ایده ها، فقط میتونیم شهودی تصمیم بگیریم و میدونیم که چقدر غلط میتونه باشه دیگه. میدونیم، خبر داریم از این همه نقطه کوری که سیستم شناختیمون داره، از این همه خطای شناختی. میدونیم این همه خطای شناختی رو دربارش صحبت کردیم، لیستشو دیدیم، فهرستشو خوندیم، کتاب دربارش، پادکست، اینا. میدونیم این همه خطای شناختی یعنی چی؟ یعنی تکیه به اون سیستم شهودی خیلی جای خطا داره، خیلی جای خطا داره. ولی حالا فکر کنم که این مسئله رو حل کردم، تمرین کردم، سکوت و بیکاری اذیتم نمیکنه، میتونم بشینم فکر کنم. چطوری فکر کنم؟ چطوری وقتی یک چیزی میخونم ارزیابیش کنم؟ یک چیزی کسی برای من تو تلگرام فرستاده و من میخوام اینطوری نباشم که سریع برم سراغ شهودم بگم که مثلا اینو میتونم قبول کنم یا نه و سریع ازش رد بشم. نه، من میخوام بتونم وقت بذارم به این فکر کنم، ببینم تصمیمم چیه، ارزیابی من درباره این ادعا چیه، درباره چیزایی که درست و غلط بودنشون در نگاه اول تابلو نیست، واضح نیست. کار باید بکنم که بفهمم درسته یا نه، یا به اصطلاح منطقی صادق هست یا کاذب ادعاش. فهمیدنش راحت نیست و مهمم هست. حالا چیزایی هم راحت نیست، اهمیتی هم نداره، ولی این راحت نیست، مهمم هست. مهمه که بفهمم درسته یا غلط. با اینا چیکار کنم؟ بر مبنای اینها میخوام تصمیم بگیرم، مستقیم یا غیر مستقیم رو تصمیم من میخوان اثر بذارن و من لازمه که یک سیستمی داشته باشم که یه قدم نزدیکتر بشم به فهمیدن درستی یا غلطیش، که اگر نکنم گول میخورم، اگر نکنم سرم کلا میره. یه جوری سرم کلا میره که تا سالها ممکنه نفهمم کجا چی رو باور کردم که باعث شده همینطوری دارم چرت و پرت باور میکنم، همینطوری هر چاله‌ای میبینم میافتم دوباره توش. یه جایی یه چیز غلطی رو پذیرفتم، یه ادعای غلطی رو پذیرفتم، یا یه جایی که باید تو ذهنم یه چارچوب منطقی درست میکردم درست نکردم. از خودم بگم، من فکر میکردم که مهارت‌های تفکر انتقادیم خوبه، میتونم یه سیستمی دارم برای ارزیابی ادعاها، میتونم ارزیابیشون کنم، متدهای درست رو بهش اعمال کنم، تصمیم بگیرم مثلا این ادعا میخوام قبولش بکنم یا نکنم. بعد پیارسال در اوج جنبش زن زندگی آزادی که دیگه یک تجربه سنگین و گسترده بود از خیلی نظرها و از جمله از نظر مدام مواجه شدن با اخبار، اظهار نظر، اطلاعات جدید، فکرای تازه. بعد من دیدم که چندین بار اونجا گول خوردم، یک چیزایی رو باور کردم، بعد که التهاب ماجرا کمتر شد فکر کردم که من چطوری اصلا اینو قبول کردم، چه یه همچین چیزی رو منی که فکر میکردم حواسم جمعه، چطور همچین چیزی رو پذیرفتم. نه تنها پذیرفتم، در صحبت با بقیه بیانشون کردم. فقط ورودی هم نیست، این ورودی روی خروجی هم اثر میذاره دیگه. منی که شاکی بودم از بقیه که چرا هر مزخرفی هر کی تو تلگرام براتون میفرسته باور میکنین، هر چی تو تلویزیون و تو سایت میبینین میپذیرین، هیچ مکانیزمی ندارین که ارزیابی کنین. یهو متوجه شدم مکانیزمای خودم هم انگار خاموش شدن، کار نکردن و یک بار دیگه اونجا فهمیدم که این تمرین و رفتاریه که مدام باید تکرار بشه. به خاطر اینکه اون وقتایی که بیشتر لازمش دارم همون وقتایی که احتمالاً بیشترم زیر فشاره و بیشترم احتمالاً سیستمش جواب میکنه، احتمال خطاش زیاده، احتمال اینکه خاموش بشه زیاده. اوجش اینه که در کوران حوادث ممکنه کلاً کرکره رو بکشی پایین و همه چیزایی رو که در راستای فکرهای قبلی هستن بپذیری و بگیری و تکرارش کنی. یک بیدارباش تازه بود برای من اون قصه که بیشتر باید دربارش بخونم و بیشتر باید دربارش تمرین کنم، بیشتر باید سعی کنم به دیگران معرفیش کنم، یادش بدم و ازش یاد بگیرم. اصلا راه یاد دادنش کلاً این نیست که یه دکون دستکی بشه و دوباره کارگاه 3 روزه تفکر انتقادی و راهش این نیست. راهش اینه که مقدماتشو بخونم، بعد این بشه رفتار من در بحث، رفتار من در حرف زدن، رفتار من در شنیدن و خوندن
حرفهای دیگران، با دیدنش و در معرضش بودن و تمرین کردن توش بهتر میشم. این چیزیه که واقعا میخوام در خودم بهتر کنم. چیزی هم هست که میدونم تو مدرسه یاد نمیگیریم. قبلا به این فکر کردم و دیدم که اصلا چطوری فکر کردن رو تو مدرسه یاد نمیگیریم. بگذاریم از مدرسه‌ای که من رفتم و ما رفتیم و از سیستم آموزشی ایدئولوژیکی که ما توش درس خوندیم، اون گرفتاریاش خیلی بیشتر از یاد ندادن تفکر نقادانه بود. ولی کلا این کمبودیه که توی خیلی از سیستم‌های آموزشی دنیا تا همین اواخر بود. چطوری فکر کردن رو خیلی کسی یاد دانش آموز نمیداد. یه جامعه‌های مثل ما بجز این که چطور فکر کردن رو یاد نمیدادن، خیلی منظم برنامه میچیدن که بگن که به این باید فکر کنی، این چیزیه که باید بهش فکر کنی، اینم نتیجه‌ای که باید بهش برسی. ایده و باور و اینا رو برات درست میکنن که همینی که باید یاد بگیری. کارکرد مدرسه خب میدونیم این نیست. در یک نظام سالم کار مدرسه این نیست. اینه که آدم بتونه یاد بگیره چطوری فکر کنه. ما حتی نوشتن رو، من بعداً به این فکر کردم، نوشتن رو یادمون نمیدادن. از خوب نوشتن من یه تصور غلطی داشتم. اولین باری که من خودم مواجه شدم با این، یعنی با یه مشقی مواجه شدم که باید یه متنی رو یه طوری مینوشتم که ساختار منظمی داشته باشه. بهم گفتن برای اینکه نمرهشو بگیری باید یه چیزی بنویسی که پیوستگی منطقی داشته باشه، انسجام داشته باشه، پاراگراف بندیش اینطوری باشه. و اینا تو زمانی نبود که من داشتم فارسی مینوشتم، فارسی میخوندم، انشاد، مدرسه، دانشگاه، اینا تو هیچ کدوم اینا نبود. اینا وقتی بود که من خواستم زبان انگلیسی امتحان بدم. اونجا بعد من فکر کردم که من سالها به فارسی نوشتم، درس انشا داشتم توی مدرسه، نمره هم بد نبود اتفاقا تو این درس‌ها. اونجا چیزی که تشویق می‌شدم هیچ ربطی به اینا نداشت. چیزایی که تمرین می‌کردم هیچ شباهتی به این نوشتنی که بهت فکر کردن یاد میده نداشت. وقتی مثلا میگم تمرین نوشتن، منظورم یه همچین نوشتنی که اگر خوب روش عرق بریزی و کار بکنی یاد میگیری چطوری فکر کنی. ولی نوشتنی که من سالها تمرین کردم و توش خوب شده بودم، فکر میکردم خوبم، نوشتنی بود که در بهترین حالتش میتونستم حسمو بگم، نه اینکه فکری رو به حرف در بیارم. حسمو میتونستم بگم، حسم که تا دلت بخواد داری. نوشتن من اگر خوب میبود، خیلی خوب میبود برای همون بیان احساسات. تشبیه و تلمیح و ایهام و استعاره رو یاد بگیر که اینا رو بتونی، احساسات رو بتونی قشنگ و خوب و زیبا بیان کنی. بعد من فهمیدم من یه جور نوشتن دیگری لازم دارم یاد بگیرم، چون من میخوام با نوشتن بتونم فکر کنم. بعد وقتی اینو فهمیدم سعی کردم نوشتن اینطوری رو تمرین کنم که فکر کردنم بهتر بشه. و تمرین نوشتنم خود نوشتنه. پس من شروع کردم به نوشتن که باهاش فکر کنم. بعد حالا میخوام این فکرمو ارزیابی کنم، چون نوشتن بهم فرصت میده که فکرمو ارزیابی کنم دیگه حالا منظمه. فکرای من تو ذهنم همشون عالیه، مقدمات و نتیجه و همشون درسته. بعد که مینویسم میرسم یه جایی که باید بررسی کنم ببینم واقعا این چفت و بست داره یا نداره. و اونجا مهارت‌های تفکر نقادانه لازممه برای اینکه بتونم ارزیابیش بکنم. هم برای اینکه بتونم بفهمم آیا از این فرضی که کردم میتونم به این نتیجه برسم یا نه، و بعد برای اینکه اگر نمیتونم برسم چی کارش باید بکنم که برسه. تمرینای اینطوری هم فروتن میکنه آدم رو، چون متوجه میشی که ادعات اونقدی هم که فکر میکردی و انتظار داشتی و تو سرت قوی به نظر میرسید واقعا قوی نیست. پس وقتی با مخالفت هم صحبت میکنی، در دفاع کردن از خودت و محکوم کردن دیگری خیلی تند نرو. ادعای خودت هم خیلی خوب نیست. منصفانه و درست رفتار بکن در مقابل نظرهای دیگران وقتی هم باهاشون مخالف هستی. و این کاریه که میگم وقتی ایده نظر فقط تو سرمه نمیتونم خوب بکنم، رو کاغذ که میاد تایپ که میشه چشمم به ضعفاش بیشتر باز میشه، مینویسم سرعت مغزم کمتر میشه، یه عمق و تمرکزی پیدا میکنم که حالا میتونم بهش فکر بکنم، بهتر ارزیابیش بکنم. این از تمرینای خوبیه که من میکنم. یه کار دیگری که میکنم اینه که دربارش میخونم. درباره فکر کردن چیز میخونم. شاید به نظر بعضی کار مسخره باشه. من درباره کتاب خوندنم کتاب میخونم. یه کتابی خوندم چطور کتاب بخوانیم، ویدیو هم ازش ساختیم، پادکست هم ازش ساختیم. خیلی هم مسخره کردن که یعنی چی کتاب بلد نیستی بخونی، ولی واقعا به درد من خورد. نوشته هایی با عنوان چطور فکر کنیم هم به درد من میخوره. من جوان‌تر که بودم خودم مسخره میکردم اینا رو، فکر میکردم فایده ای ندارن. اینطوری الان فکر نمی کنم، چون فایدهش رو برای خودم دیدم. ممکنه برای خیلی‌ها نداشته باشه ولی برای من فایده داشته. اولم فکر میکردم میگم تفکر نقاد یعنی هر چی دیدی منفی باشی در برابرش، ببرش زیر سوال، یک برخورد
خام و واکنشی نسبت به هر حرفی و هر چیزی. مدتی فکر کردنم اینطوری بود. بعد آدمایی رو دیدم که واقعا اینطوری فکر میکنن. زیاد آدم دیدم که اداشو در بیاره، ولی واقعیشو که دیدم تازه فرقشو فهمیدم. دیدم که تفکر انتقادی بلد بودن چه شخصیتی از آدم درست میکنه. آدم نظر چارچوبدار و مستدلی میشه که خودش بهش رسیده، هرچی شنیده رو تکرار نمیکنه، هرچی میگه رو معلومه که فهمیده که داره میگه، میفهمه که داره میگه. نظرش کپی نظرات آخرین کتابی که خونده یا آخرین ارزشی که ترند شده و باب شده و اینها نیست. و کم کم اینطوری فهمیدم تفکر انتقادی احتمالاً یعنی چی. خیلی فاصله دارم از این که خودم بخوام بهش مسلط باشم و اینها، ولی قدم مهمیه. حالا چند تا کلیدواژه تفکر انتقادی و چند تا نکته درباره‌اش و اینا میگم. باز دوباره بگم این یه چیزی که تو دانشگاه درس میدن. توی اینترنت خیلی دوره‌های رایگان خیلی خیلی خوب و با کیفیتی ازش هست، میتونید یا شرکت کنید یا همینطوری ببینید. واقعا برنامه نیست که اینجا وارد اون موضوع بشیم. من میخوام یه خورده درباره همین که این چی هست و من چطوری دارم روش تمرین میکنم یک چند تا نکته واقعا فقط اینجا بگم. این کلیدواژه‌هاشو که بهش فکر کنیم میبینیم برای ما موضوع تازه‌ای نیست. اصلا سایه انداخته رو کل بی پلاس. ما میگیم کنجکاوی داریم میکنیم. کنجکاوی یکی از کلیدواژه‌های تفکر انتقادی هست. ذهن پرسشگر داشتن، مثل دانشمندا فکر کردن، اینا چیزایی که ما دربارش کتاب خوندیم، کتابای دربارش تعریف کردیم توی پادکست بی پلاس. فکر کردن یه طوری که باورهای خودت رو، قوانین و تابوهای اجتماعی رو، اینا رو همه رو بگذاری کنار و مستقل از اونها سعی کنی به همین ادعایی که جلوت فکر کنی. فکر کردنی که واقعا از اونی که به نظر میرسه سخت‌تره. به این موضوع جدید فکر کنی که این خبری که الان توی تلگرام خوندم رو باور کنم یا نه. بتونی عقایدی رو که سرسختانه روش اصرار داری آماده باشی بذاریشون کنار. داری یه چیزی رو بررسی میکنی، عقاید مذهبی رو که جزئی از هویت خودت میدونی در نظر نگیری، بعد بیای بگی من حالا میخوام بدونم نظرم درباره این ادعایی که شنیدم چیه، میپذیرمش یا نمیپذیرمش. واقعا کار سختیه. تفکر دقیقیه که شما نمیتونی توش بری سراغ باورهای قبلی و سفتی که داری. تفکری که نمیتونی بری سراغ الگوریتمای مشخصی که قبلا یاد گرفتی به همه سوالا جواب میده. بر همین هم هست که سریع نیست، توش مکس و طمأنینه هست، توش کارهایی هست که اذیت میشه آدم توش. چیزی میشنوی باید هی بپرسی که خب من از کجا میدونم این درسته. همینطوری ادعایی رو نپذیرم. تو این دنیای پر از اطلاعات واقعا هم ما اینو لازم داریم. خیلی ساله که اینو میگیم در بمباران اطلاعاتیم، ولی داریم میبینیم که هر چی میگذره بیشتر میشه، کوتاه‌تر میشه، اطلاعاتی که بهمون میرسه سریعتر و زیادتر و در طول روز طولانی‌تر داریم اطلاعات میگیریم. باید یاد بگیریم چطوری اطلاعات مصرف کنیم. شوخی نیست، ما به این جریان قطع نشدنی اطلاعات عادت نداریم. چطوری میگن بدن ما عادت نداره که شکر همیشه دم دستش باشه. ریشه مشکلات ما با شکر یه مقدارش از اینه. عادتهای نادرست غذا خوردنمون یه مقدار از اینه که شرایط دنیا عوض شده، بیشتر از قبل غذا شکر دم دستمونه و بدنمون به این عادت نداره و داریم بیچارش میکنیم. اطلاعات هم یه خورده شاید اینطوریه. شرایط عجیبیه. ما از صبح که پا میشیم تا شب مدام از منابع مختلف، فیدای مختلف اطلاعات داره بهمون میرسه. ما خیلی از مهارتایی که تو مدرسه یاد گرفتیم تا همین چند سال پیش خیلی برامون مفید بود، کارمون رو جلو مینداخت، الان داره بی مصرف میشه وقتی جواب بسیاری از سوالات کمتر از 1 دقیقه میاد جلوی چشممون یا تو گوشمون. با همین حرکت کلی از چیزایی که ما یاد گرفته بودیم کاربردش رفت، از دست رفت، تمام شد. شما اگر تو 16 سال درس خوندن اینو یاد گرفتی که چطوری اطلاعات جمع کنی، برنامه درسیت رو زمانی نوشتن که اطلاعات کم بوده، شکار و جمع آوری اطلاعات مینداخته آدم رو جلو، کاری بوده، مهارتی بوده. الان ولی اون اصلا مسئله نیست، مسئله عوض شده. ما برعکس تو اطلاعات غرقیم. چیزی که لازمه یاد بگیریم اینه که چطوری بهتر مصرف کنیم، مصرف کننده باهوشتری باشیم، قدرت تشخیص بهتری داشته باشیم. و قدرت تشخیص، توان ارزیابی، همون تفکر انتقادی خیلیش. از اون طرف وقتی به این ابزار مجهز شدیم خودمون بتونیم ادعاهامون رو بهتر صورت بندی کنیم، بهتر دلیل بیاریم. هر کس به نظرم چند تا گفتگوی فارسی دیده باشه از این مناظره هایی که 2
دو طرف با هم مخالفن سر یه ایده‌ای، میخوان سر موضوعی با هم بحث کنن. دو تا از اینا دیده باشی متوجه میشی چقدر ما چیز داریم برای یاد گرفتن. مناظره خوب، مناظری که یک طرف بتونه ادعاش رو با یه منطق مشخص و صحیحی ارائه کنه و دیگری بتونه اون ادعا رو، همون ادعا رو، نه یه ادعای دیگری رو که این نکرده، همون ادعایی رو که اون آدم کرده با منطقی مشخص و صحیح رد کنه. یه همچین مناظره بسیار کمیابه و حتی وقتی هم هست، وقتی هم سر و کلش پیدا میشه، چنان که الان چند وقت تو یوتیوب فارسی سر و کلش پیدا شده، ما مخاطب چون چشم و گوشمون بهش عادت نداره، اصلا ذائقه‌ش رو نداریم، خیلی ازش استقبالم نمی‌کنیم. بیشتر مناظره‌ای رو دوست داریم که طرفینش داد بزنن، آسو محکم‌تر بکوبن رو میز. من نمیفهمم از بزرگترین دولت لیبرال پس از انقلاب دفاع می‌کنیم، ما مخالف اقتصاد سیاسی. چالشی که میشه بیشتر انگار دوست داریم تا اونی که توش مکس و طمأنینه بیشتره. طرفین به مثالای هم حمله نمی‌کنن، تو مثال مناقشه نمی‌کنن، در ضعیف ترین بخش ادعای همدیگه وارد نمیشن، شروع نمی‌کنن حمله کردن، نشون میدن کامل که ادعای طرف مقابل رو درست فهمیدن و بعد سعی می‌کنن بنیان اون رو ببرن زیر سوال. این دومیه رو میبینیم که ما حوصلمون زود سر میره ازش. حتی حالا نمونهشو آخر این ویدیو میگم و توی توضیحاتم میذاریم. حتی مناظره هایی که از نظر شکلی خیلی سطحشون خوبه و کیفیتشون خوبه و موضوعشون هم بسیار مهمه، محتواشون واقعا کم ماننده نیست، مثلش نیست، استقبال کمتری ازش میکنیم تا اون گفتگویی که طرفینش با احساسات و داد و فریاد دارن همون چیزی رو تکرار میکنن که 1000 دفعه خودمون تو هر سلمونی و مهمونی شنیدیم تا تاشم بلدیم. این دومیه برامون چیزتره، خوشحالتر میشیم، همون حرفایی رو که دوست داریم شنیده و گفته. و من بعضی وقتا تو کامنت های خودمونم میبینم که مثلا میگن قصه فلان، موضوع فلان رو بگو، موضوع فلان رو بگو، و در واقع منظورشون اینه که اون داستانی رو که ما بلدیم، اونطوری که ما بلدیم بگو، نگاه کنیم خوشحال شیم، بتونیم بریم به افتخارمون برسیم یا به جنگمون برسیم یا به نفرتمون برسیم. این اون کاری نیست که ما میخوایم بکنیم. تو مناظره هم اون مناظره‌ای که دادشون میزنن، حرفاشو بلدیم، ادعاهای دو طرفو تا آخر بلدیم، میدونیم طرفدار کی هستیم، اینا ممکنه یه کارکردی داشته باشه ولی به نظر من حیف وقت ماست. مناظره دوم، مناظره‌ای که اتفاقا تماشا کردنش هم آموزش میخواد و یکی از آموزشاش همین تفکر انتقادی، درست فکر کردن و بیان کردن، بلد بودن کمک میکنه که اون مناظره رو بهتر ببینیم، هم ازش چیز یاد بگیریم، هم اصلا تماشا کردنش آموزش و تمرین برای تفکر انتقادی و به نظر من از ضروری ترین چیزاییه که باید روی خودمون کار کنیم. اگر برامون سخته سرمایه گذاری کنیم، سعی کنیم که برای خودمون راحت تر کنیم این کار. حالا بیشتر حرفایی که من زدم تا اینجا درباره ارزیابی اطلاعات و ادعاها بود، ولی واقعا محدود به این نیست، درباره فرصت ها هم هست، هم اطلاعات هم فرصت های تازه هست، ما اونا رو هم باید بتونیم ارزیابی کنیم و اونجا هم تو ارزیابی یه چیزی که کمکمون میکنه همین تفکر انتقادیه. فرصت یعنی چی؟ فرصت سرمایه گذاری جدید اومده، یک رمز ارز جدید اومده، یک فرصت عالی که پولدار بشیم اومده. چطوری میخوایم این ادعاها و دعوتها رو ارزیابی بکنیم؟ اینا چیزایی که برای خیلی‌ها مهمه، برای نوجوان‌هایی که میخوان بهتر بخونن و بهتر بفهمن و یاد بگیرن و یک دوران یادگیری طولانی جلوشونه خیلی مهمه. برای کسایی که تو محیط کار میخوان بهتر بتونن ایده خودشون و فکر خودشون رو ارائه کنن خیلی مهمه. برای کسایی که میخوان وقتی ایده های دیگران رو میشنون دربارش تصمیم بگیرن، ارزیابی بکنن که قبول کنن یا رد کنن، کسایی که میخوان بهتر بتونن تحلیل کنن خیلی مهمه. و واقعیت هم اینه که کسی که بتونه خوب تحلیل کنه، اون ارزشی که داره برای شرکتش و سازمانش خلق میکنه خیلی بالاست. میتونه یا تصمیم بگیره یا به تصمیم گیر کمک کنه در تصمیم گرفتنش که این کار رو باید کرد یا نکرد. این از کسی که خوب میتونه کار رو انجام بکنه تواناییش ارزشمندتره. جایگزین کردن این آدم هم سخت‌تره. انتخاب این که چه کاری رو بکنیم، تجربه من اینو میگه، کار مهمتر و مفیدتریه از این که اون کاره رو به شکل خوبی انجام بدید. تو اولی شما با کار کمتر ارزش بیشتری خلق میکنید، تو دومی ممکنه خیلی کار زیادی بکنی ولی در عمل چیزی که درست بکنی اونقدی هم ارزش زیادی تولید نکنه.
اینی که من فکر میکنم تو محیط کارم مهارت‌های تفکر انتقادی خیلی برای آدم لازمه. موقعیت‌های زیاد پیش میاد، شبیهش رو دیدین اگه من بیشتر مثال بزنم خیلی آشنا هست براتون و متوجه میشید که این مهارت به دردتون میخورده و میخوره. تکرار کنم، یاد گرفتن تفکر نقادانه کار یک ویدیو نیست، کتاب باید خوند، دوره‌های مختصر و مفصل داره، تو همین یوتیوب فیلم چند تا دوره دانشگاهی هست. منم اصلا در جایگاه معلمی نیستم، تسلطی هم ندارم که بخوام مفصل دربارش صحبت کنم. یک یادآوری بودین که این یک تمرین مداومه و ما همه به حریفای تمرینی نیاز داریم برای این کار. واقعیتش اینه که آدمی که این کارو تمرین میکنه وقتی شروع میکنه به صحبت کردن مشخصه. من میفهمم آدمایی که دارن تمرین میکنن همدیگه رو پیدا میکنن. معلومه که بعضیا ذهن و زبانشون این نرمش ها رو کرده و ورزیده است یا داره ورزیده میشه در این راه. همین کار پادکست و یوتیوب به من دوستانی اضافه کرده که تو حرف زدن باهاشون این کیفیت ها رو میبینم که وقتی یک ایده ای بهشون میگم میتونن ارزیابیش کنن، سوال های درست بپرسن. واقعیتش اینه که اینکه موافقن یا مخالفن اهمیتش کمتر از اینه که چطوری باهاش مخالفن یا موافقن، چطوری ارزیابیش میکنن. منم خودم نظر خودم رو، ادعای خودم رو در صحبت با اونها ارزیابی میکنم، چون باور رو همه داریم، یه چیزی رو فکر میکنیم درسته، من فکر میکنم اینطوریه، شما فکر میکنی اونطوریه. تفکر انتقادی هم بهمون نمیگه که این درسته یا اون درسته، ولی مهارتی که اگه بهش مجهز باشیم و تمرینش کرده باشیم کمک میکنه برای اون چیزی که فکر میکنیم درسته دلایل بهتری داشته باشیم، نظام منطقی درستتری بسازیم. یه چیزی رو میشه به دلایل درست قبول داشت، میشه هم یه چیزی رو که از قضا درسته به دلایل غلطی قبول داشت. تفکر انتقادی کمکمون میکنه تو این وضعیت دوم گرفتار نشیم. مثلا من دارم از خونه میرم بیرون، چتر دستمه در هوای آفتابی، شما به من میگی که مازا فازا چرا همچینی، چرا چتر میبری؟ من میگم دیشب من خواب شوهر خاله خدا بیامرزم رو دیدم، اون تو خواب جوراباشو لنگه به لنگه پوشیده بود. دیگه گفتم خب امروز بارون میاد دیگه، با این جورابای لنگه به لنگه معلومه بارون میاد. شما میگی این بی مشکلی داره، باشه خسته نباشی، خداحافظ، برقرار باشی، میری نیم ساعت بعد یهو ابرای سیاه میان و بارونی میگیره شلاقی. حرف من درست بوده ولی نه به دلیل خوبی. دلیل خوب من میتونست در چارچوب قابل قبول این باشه که چرا چتر دستته؟ من در گزارش هواشناسی دیدم که بارون میاد. اگه میگفتم اون رو و بعد بارون نمیامد، دلیل من دلیل خوبی بود ولی حالا نتیجهش نتیجه درستی از آب در نیامد. فرض من درست بود، اگر اونو میگفتم بعدم بارون نمیومد، دلیل من دلیل خوبی بود. همچنان این که من بتونم اینو ارزیابی کنم که این دلیل خوبه یا نه، دلیل خوبه رو بیارم، دلیل بده رو نیارم، این چیزی که با تفکر انتقادی توش بهتر میشی. اون وقت نظراتی خواهیم داشت که براشون دلایل خوبی داری. خب و بعدم که میگم معلومه اخلاقی نیست دیگه، درباره خوب و بد منطقی دارم صحبت میکنم. دلیل خوب دلیلیه که محتمله که بشه ازش اون نتیجه رو گرفت. من میخوام که باورهام از چنین آزمونی سربلند بیرون بیان، بر همین نیاز دارم در این مهارت تفکر نقادانه ورزیده تر بشم، قواعدش رو بدونم، بتونم ازشون استفاده کنم. ما راستش اول که رفتیم این ویدیو رو بسازیم گفتیم اینطوری بگیم که قواعدش رو بگیم، مثالاش رو بگیم و اینا، بعد دیدم واقعا اون کاربردی نیست. کلی درس و دوره فارسی و انگلیسی هست خیلی معتبرتر و درست‌تر از اینی که من بتونم بیام بگم در یک ویدیو گفتن، و من بهتره که کمتر بگم، انگیزه بدم و توضیح بدم که چرا مهمه. و آخرش هم 2-3 جا رو بگم که اگر دوست دارید مقدماتش رو بخونین و ببینین، اگر دوست دارید تمرین کنین، مشاهده کنین یه خورده‌ای، 2-3 جا رو پیشنهاد کنم که بریم ببینید. فکرم نکنین که تفکر انتقادی، استدلال فقط مال مناظره علمی و اینهاست. ما خیلی بیش از اینی که فکر کنین داریم استدلال میکنیم. شما وقتی از بابات میخوای سویچ ماشین رو بگیری، استدلال داری میکنی. وقتی میخوای شریکت رو راضی کنی این چیزو بخری یا اون چیزو نخری، یا رأیشو بزنی اینجا بریم یا اونجا نریم، داری استدلال میکنی. وقتی داری توضیح میدی من چرا دارم این کارو میکنم یا این نظر رو دارم، داری استدلال میکنی. میگی آقا از این رژیمای فاستینگ بگیریم، اینا، این کتابه رو بخون، این آدمه که باهاشی سمیه، از این رابطه باید بیای بیرون. توی همه اینها یه جوری داری استدلال میکنی و واقعیتش اینه که خیلی هم توش خوب نیستیم. ممکنه خیلی حاضر جواب باشیم و خیلی خوب تیکه بندازیم و یه کاری کنی همه بگن وا این چه حالی گرفت، این خوراک مناظره است، و این واقعا اون ابزاری که ازش صحبت میکنیم نیست. هیچ ربطی به استدلال خوب نداره اینا. استدلال خوب چیزیه که شما با یاد گرفتن تفکر انتقادی توش بهتر میشی.
این فهم خیلی اولیه و مقدماتی منه از موضوع تفکر نقادانه و اینکه یکم درباره چی هست. یه زاویه‌ای که من انتخاب کردم اینطوری معرفیش کنم، پیشنهادش کنم این شکل فکر کردن رو به شما. کمکمون میکنه، کمک من میکنه که بتونم قضاوت‌های مطمئن‌تری داشته باشم. یک موقعیتی وقتی جلومه بتونم از زاویه‌های مختلف بهش نگاه بکنم. یه چیزی وقتی میخونم، میبینم، میشنوم بتونم بذارم بگم خب اینا فکت هاش هستن، اینا داده هاش هستن که حرفی روش نیست. این بخشش نظرای این آدمی که داره اینا رو به من میگه، این بخشش یه حس و شهودیه که این آدمه داره، یه چیزی یه جای خونده داره میگه. این قسمتش فرضاییه که داره میکنه، این قسمت هم یه لاطائلاتیه که داره به هم میبافه. بتونم اینا رو از هم جدا کنم. همه آدما نمیتونن این تفکیک رو بکنن و من دوست دارم که توش بهتر بشم. تفکر نقادانه همش این نیست، ولی این یه بخشیشه که من دوست دارم توش بهتر بشم. المان‌های مختلفی میگن برای همین تفکر نقادانه. یکیش استدلال منطقیه. استدلال منطقی از اون چیزاییه که توش بهتر شدن راحته. من دیدم با کمترین سرمایه گذاری میشه آورده خیلی زیادی ازش گرفت. اوپن مایندد بودن هم هست، ذهن باز داشتن، مهارت‌های تحلیلی داشتن، مهارت‌های حل مسئله، سلف رگولیشن، خود تنظیمی، ارزیابی کردن، چیزای دیگه هم هست. ما بعضیاشو مستقیم، بعضیاشو غیر مستقیم تو کتابای مختلفی که تو بی پلاس خوندیم، تو پادکست بی پلاس ازشون صحبت کردیم، دور و برشون حرف زدیم. کتاب دوباره فکر کن، کتاب Thinking in Bets که اون خانمه بود که پوکرباز حرفه‌ای بود، رفته بود کتاب نوشته بود درباره بهتر تصمیم گرفتن. کتابای خیلی زیادی که توشون درباره خطاهای شناختی گفتیم، ویدیوهایی که توشون درباره خطاهای شناختی گفتیم. حالا یک لیستی از اینا رو تو توضیحات همین ویدیو میذاریم این پایین که اگه خواستیم کسی خواست بتونه بره ببینه. کتاب سوپر فورکاستینگ فیلیپ تتلاک، کتاب اسکاوت مایندست و چند تا کتاب و ویدیوی دیگه. موضوعی نیست که ما باهاش غریبه باشیم. منم خودم هر وقتی که میخوام مرور کنم، میخوام به این موضوع فکر کنم، اینا کتابا و اپیزودایی هستن که بهشون برمیگردم. تو این تمرینام هم دوباره اینها رو گوش میدم. برای شما هم اگه موضوع جالبه پیشنهاد میکنم با این دید یه بار دیگه این اپیزودا رو منسجم‌تر بهشون برگردید. یه تمرین دیگه‌ای هم که میکنم، گفتم یکی از این المان‌های تفکر نقادانه استدلال منطقیه. Logical reasoning. به این سعی میکنم که گوشم حساس باشه. سعی میکنم به نمونه های خوبش گوشم رو و زبانم رو عادت بدم و باهاش نرمش کنم و تقویت بکنم. استدلال رو و درست بحث کردن رو. بیشتر آدم ها استدلال و بحث کردن رو توش درگیر میشن، یعنی بیشتر آدما کار میکنن که بالاخره یه جایی بحث میکنن، استدلال میکنن اینا، ولی بهش به عنوان چیزی فکر نمیکنن که باید براش آماده شد، با آمادگی باید رفت توش. یه چیزی که پیش میاد و میزنن بیگدار به آب و دیگه حالا برو ببینیم کجا میریم دیگه. یه خورده برای مشاهده کنندش اعصاب خورد کنه، برای کسی که بخواد بحث کنه با کسی که نه بلده نه واقعا خیلی براش مهمه که داره درست بحث میکنه، اومده یه دادی بزنه و بره، واقعا سخته. خیلی فرق میکنه مناظره‌ای که از این نظر خوبه با مناظره‌ای که بده. اون مناظره‌ای که بده من یک ثانیه حاضر نیستم نگاهش کنم یا بهش گوش کنم یا جایی باشم که داره انجام میشه، سریع خودم رو ازش خلاص میکنم. ولی اونی که خوبه خیلی خوبه، خیلی خوب. اصلا عجیبه که ما به هر دوتا اینا میگیم مناظره، خیلی با هم فرق میکنن. به اون اولیه که دو نفر دارن داد میزنن تو سر هم دیگه میگیم مناظره، به این چیزی هم که به من تجربه ثابت کرده که برای بالا بردن کیفیت ذهن و زبان و بیان خودم خیلی چیز خوبیه، به اونم میگیم مناظره. به جفتش یه چیز میگیم. ولی از این دومیش من خیلی لذت میبرم. فایدهش البته واقعا خیلی بیشتر از لذت و ایناست. فایدهش گفتم توی زندگی کاری به درد آدم میخوره این مهارت. توی رابطه ما با شریک زندگیمون، با مادر و پدر و فرزند و همکار و همسایه و همه میتونه کمکمون بکنه. نه فقط به خاطر اینکه ما با همه اینایی بحث میکنیم، به خاطر اینکه خب ما خیلی جاها با هم مخالفیم. ببین اینطوری بهش نگاه کنیم، ما با هم خیلی مخالفیم، خیلی جاهایی هست که با هم موافق نیستیم. یک بخشی از سختی‌های زندگی، مکالمات سخت زندگی، اون جاهایی که با هم مخالفیم. اگر بتونیم وقتی که با هم مخالفیم اون مکالمه هامون رو
درست انجام بدیم، زهر مکالمه هایی که با هم توش مخالفیم رو بگیریم، خیلی جلو میافتیم. چون ما وقتی مخالفیم با سرعت و حرارت بیشتری صحبت میکنیم و امکان سوء تفاهم و ناراحتی بیشتره. یک تجربه‌ایه که باعث دلخوری و تلخی و تجربه نامطبوعیه دیگه. بعد اگر بیرون بهش نگاه کنی، فکر کنی که اگر من میتونستم یه جوری مخالفت کنم که تلخ و نامطبوع و اینطوری نمیشد، بهتر نبود؟ مخالفت رو کارش نمیشه کرد. فرض کنیم مخالفیم، در خیلی از موضوعا با هم مخالفیم، ولی چی میشد اگر که این مخالفت ما رو بقیه چیزای رابطمون اثر نمیگذاشت؟ بحث یه چیزیه که شروع کردنش راحته. هر آدمی واقعا میتونه هر بحثی رو شروع کنه، از هر کسی برمیاد، ولی پایان دادن بحث به شکل مناسب و متمدنانه بدون آزار و تلخی کار خیلی سختیه. خیلی کار سخته، واقعا استاد میخواد. و همین هم هست که ما رو میترسونه. اگر تجربه هایی داشته باشیم ازش، به جایی میرسیم که انقدر از اون پایانه میترسیم که نشه جمعش کرد، نشه خوب مخالفت کرد و اینا، میگیم ولش کن، اصلا نظرمو نمیگم، چه کاری من نظرمو بگم. من میشم یه آدمی با اگریبلنس خیلی بالا. من میشم یه آدمی که هر چی میگه منم لبخند بهش میزنم. اینم استراتژی غلطی نیست. این کارم صادقانه من خودمم در مقابل خیلی از آدما این کارو میکنم، ولی خوب نیست که درباره همه چی با همه اینطوری باشیم دیگه. نظرمون رو همیشه بذاریم کنار، چون میدونیم ته بحث کردن چه جای خطرناک و ناجوری میخواد بره. و این تمرینی که کمکمون میکنه اون اتفاق نیفته. بزرگترین جایزه‌ای که من از این تمرین‌های سخت و دلچسب گرفتم همینه که میتونی مخالف باشی و در پایان مکالمه هیچ تلخی نمونه برای هیچ کدومتون. البته این چون یه تانگوی 2 نفره است، یه نفره نمیشه انجامش داد و متاسفانه آدمایی که اینو بلد نیستن خیلی بیشترن. آدمایی که حتی نمیدونن که اینو نمیدونن خیلی بیشترن و تا وقتی که فقط یکی از طرفین دنبال این قصه باشه، اون طرف نه بلد باشه، نه ذهنیتشو داشته باشه، نه اصلا بهش فکر کرده باشه یا آمادگیشو داشته باشه فکر کنه، هیچ فایده‌ای نداره. همه جا این کاربرد نداره. با همه مکالمات آدم اون مسئلهشو حل نمیکنه. ولی نکته خوبش اینه اگه شما آدمی باشی که اهل این تمرین باشی، دنبال این باشی که بهتر استدلال کنی، استدلال دیگری رو بهتر بشنوی و آنالیز کنی، خوب مخالفت کردن برات مهارتی باشه که دنبالش باشی، هدفت از بحث رو بتونی با هدف طرف مقابلت ارزیابی کنی، اگر یکیه وارد بحث بشی. اگر این آدم باشی، آدم‌ها اینطوری همدیگر رو پیدا میکنن. لای یه مکالمه از شکل حرف زدن یه آدمی میفهمی که این چیزایی که من برام مهمه برای اونم مهمه، هرچند دو نظراتمون کلن با هم فرق میکنه، کاملا مخالف هم دیگه هستیم، ولی هر دوتامون به یک ادبیاتی پایبندیم که این یعنی ما با هم حریف تمرینی خوبی میتونیم باشیم. نکته دیگه این که این چیزی هم نیست که از یاد گرفتنش پشیمون بشی. این که یاد بگیری که به چه ادعایی جواب بدیم. وقتی یه کسی یه چیزی رو در برابرمون داره بحث میکنه، کجای حرفش رو بگیریم و بخوایم بهش پاسخ بدیم، کجای استدلال طرفمون رو پاسخ بدیم. این یک بینشی میخواد، یک خردی میخواد که با تمرین به دست میاد. و بعد اینکه چطوری جوابشو بدیم، اینم یک هوشی و یک ذوقی احتیاج داره. من اینا رو که میبینم به عنوان مشق و تکلیفم این کارو اینا رو نگاه نمیکنم و دنبال نمیکنم. این اصلا یک بخشی از رژیم مصرف محتوام شده، برام سرگرم کننده هم هست. یعنی یک سری ویدیوهایی که دوست دارم ببینم همین ویدیوهای مناظره های با کیفیت هستن. مناظره نه به اون معنی مچگیری و داد بزنی و اینا، به معنی همینی که میگم 2 نفری که ساختار یک استدلالی رو میچینن، هر دو نشون میدن موقع گفتگو که استدلال طرف مقابل رو خیلی خوب شنیدن و فهمیدن، میتونن بعضی وقتا بهتر از طرف مقابلشون بیانش کنن، قوی ترین شکلش رو تصور میکنن و به قوی ترین شکلش سعی میکنن که حمله کنن و براش نقاط سوالش رو برجسته بکنن، به قوی ترین نسخه استدلال طرف مقابلشون، نه به ضعیف ترینش. 2 تا از این کانالایی که توش مناظره اینطوری پیدا میشه رو پیشنهاد میکنم. فکر میکنم خوبه که این ویدیو رو اینطوری پایان بندی کنیم. یه دونه کانال انگلیسیه که من چند ساله میبینم، یکم هست که فارسی تازه تره، ولی بعضی وقتا توش یه مناظره هایی هست که برای من که گوشم به شکل فکر کردن و شکل بنا کردن استدلال اینا حساسه، جالبه. این مناظره ها به فارسی واقعیتش اینه که زیاد نیست. اینطوری بحث کردن و فکر کردن تمرین زیادی میخواد. یعنی
خود شرکت کننده ها، کسایی که این کارو میکنن باید سالها تمرین کرده باشن، با کسان مختلفی اینطوری صحبت کرده باشن، آب دیده شده باشه مهارتشون، مخاطب های صبور و آشنایی باید براشون پیدا بشه، مخاطبم باید تمرین بکنه و آشنا بشه و اصلا سابقه همچین چیزی در رسانه های فارسی تا جایی که من شنیدم و دنبال کردم خیلی خیلی کمه. یعنی گوش و چشم کسی که محتوای فارسی مصرف میکنه خیلی آشنا نیست با اینا. ولی توی همین 1 سال 1.5 سال گذشته من چند بار غافلگیر شدم با نمونه های خوبی که دیدم و به نظرم این نشانه خوبیه. حتما به فارسی قبلا هم بوده، من ندیده بودم، ولی من تازگی دیدم و غافلگیر شدم. انگلیسیه خب خیلی قدیمی تره، کانال مانک دیبیت در واقع یک مؤسسه خیلی بزرگیه. کاری به اینکه مؤسسه‌اش کی و چی کار میکنن اینا نداریم، همین مناظره هاشو میخوام بگم. یک سوال مشخصی رو مطرح میکنن، دربارش مناظره میکنن. مثلا سوال این که آیا قرن 21 قرن چین خواهد بود یا نه؟ ادعای قرن 21 قرن چینه. 6 سال پیش با این موضوع مناظره گذاشتن. درباره پالیتیکال کورکتنس مناظره گذاشتن، درباره جنگ روسیه و اوکراین، درباره هوش مصنوعی، درباره موضوعات داغ. درباره هر موضوعی هم 4 نفر میان، 2 تاشون موافقن با این ادعا که بله قرن 21 قرن چینه، 2 تاشون مخالفن که نه خیر قرن 21 قرن چین نیست. آدمای حرفدار و اسمدار هم میان. مناظره چین یه طرفش فرید زکریا و هنری کیسینجرن، یه طرفش نیل فرگوسن و دیوید داکویلی که من نفر آخر البته نمیشناختم. قبل از اینم که مناظره شروع بشه از مخاطبا میپرسن که خب شما نظرتون چیه با این گزاره قرن آینده قرن چین هست؟ شما مخالفید یا موافقید؟ شما که داری گوش میدی مناظره رو یا تو سالونی یا آنلاین داری دنبال میکنی. میگن چند درصد مخالفن، چند درصد موافقن. بعد میپرسن که خب چند درصدتون آمادگیشو دارین که بعد از دیدن این مناظره نظرتون رو عوض کنین؟ یعنی میپرسن خب آماده هستی شما که این مناظره نظرتو عوض کنه یا نه؟ اینم داده جالبیه. بعد اینها میان یکی یکی صحبت میکنن، میان ادعاشون رو ارائه میکنن، ادعاهای یکدیگر رو ارزیابی میکنن و بعد از آخر مسابقه هم 1 ساعت 2 ساعت نظرسنجی میکنن از مخاطبها، ببینن که درصدها چه تغییری کرده. برای من خیلی از مناظره هاشون تماشا کردنشون جالب بوده، فارغ از محتواش که گاهی نظرم رو تغییر داده گاهی نداده، ولی شکل صورتبندی موضوع، ارائه، نقداش، اینا همیشه برام چیزای جالبی داشته. کانال مانک دیبیت. فارسی هم چند تا کانالی هست که از این کارا جدیدن میکنن. چیزی که من میخوام اینجا پیشنهاد کنم کانال آزاده. کیفیت گفتگوهاشون همیشه خوب نیست راستش، مخصوصا اگر برین سراغ پربیننده ترین ها. به مناظره های میرسین که برای این حرفی که من اینجا دارم میزنم حداقل نمونه خوبی نیستن. یعنی آدمایی میبینین که ادعاشون رو نمیتونن منسجم بیان کنن، یا حداقل اینجا نمیتونن، آماده نیستن که ادعای طرف مقابل رو خوب و درست بشنون و بهش نشون بدن که فهمیدن. با یک پیش‌فرضایی میان، یه چیزی از طرف شنیدن، یه پیش‌فرضایی دارن، میان شروع میکنن اون جنگه رو دادن. واقعا دیدنش چیز جذابی نیست، نه مناظره سالم و بی‌غرضی میشه، نه واقعا تماشاش کار راحتیه حتی. مگر اینکه آدم بخواد مثلا 2 نفری رو ببینه که یکیشون داره حرفایی رو که خود آدم دوست داره بزنه میزنه و داد میزنه و حالا اون یکی رو میگیره، برای این کار شاید خوب باشه. منتها این داغا رو، این موضوعات داغ و پرطرفدار و پربیننده هاشو که بزنی کنار، توی این کانال نمونه های اتفاقا کم بیننده تری هست که امیدوار کننده تره. بحث 2 نفر به فارسی که نه توی حرف هم میپرن، نه داد میزنن، نه مچ هم دیگر رو میگیرن، نه به طعنه و پوزخند و کنایه به مثالای هم حمله میکنن. آدم هم هستن که از نظر سیاسی من با همشون نزدیکی فکری ندارم، ولی کیفیت گفتگوشون برای من تو این نمونه هایی که لینکاشو میذاریم آموزنده بوده. واقعا کیفیت گفتگوشون، کیفیت صحبت کردن و مخالفت کردن و استدلال کردنشون الهام بخش بوده و امیدوار کننده بوده و چیز یاد گرفتم و باعث شده که از حرفی رو هم که میزنن بتونم نکته هایی توش برای خودم بردارم دیگه. لینک اونا رو هم میذارم به عنوان نمونه های خوب فارسی که اونها رو هم ببینید و اینطوری که این گفتگویی که اینطوری برگزار میشه واقعا امکانشو داره که بتونه نظر آدمی رو هم درباره یک چیزی عوض بکنه. من مشتاقم به دیدن و خوندن و شنیدن چیزایی که میتونن نظرمو عوض کنن،
ولی واقعا مرحله اولش اینه که صحبت کردن اون کیفیت مورد نظر رو داشته باشه. یه مثال دیگه هم بزنم قبل از اینکه تموم شه. اگر حالا موضوع جی کی رولینگ نویسنده هری پاتر براتون جالب باشه، چند ماه پیش توی یوتیوب چنل بی یه ویدیویی گذاشتم درباره خانم رولینگ و ماجرای یک سری از اظهار نظراش و یک پادکستی اونجا معرفی کردم. یه ویدیویی هست، یه ویدیوی 4 دقیقه واقعا خیلی کوتاه دیگه، ولی یه جور ساده‌ای یک گفتگویی رو نشون میده درباره همون موضوع. اگه اون موضوع براتون جالبه، مثلا اونو دیدین، این میتونه این دوتا ویدیو ما رو به هم دیگه وصلش میکنه. کانال‌های مشابه این زیادن. یه کانالی که مخصوصا به انگلیسی، یه کانالی که مناظره دو نفر رو یا ادعای یه نفر رو یا مصاحبه یه نفر رو میاد از این نظر تحلیل میکنه که چقدر استحکام ساختاری داره استدلالش، نقد میکنن، میشکننش دقیقه به دقیقه، بعضی وقتا مناظره رو تحلیل میکنن. دنبالش باشید، پیدا میکنید. چیز خوبی هم بلد هستین و شما دیدین این طرف و اون طرف، این زیر کامنت بذارید، ما هم دنبال کنیم ببینیم. من خودم خیلی دوست دارم، اگر که چیز جالبی باشه خوشحال میشم. انگلیسیتون هم اگر که خوب نیست، میدونین دیگه بسیاری از ویدیوهای یوتیوب رو الان میتونید زیرنویسش رو فارسی کنید و اونطوری انگلیسی هم تمرین کنید. پس چرا گفتیم تفکر نقادانه لازم داریم یاد بگیریم؟ چون ما میخوایم مطمئن بشیم که این چیزهایی که بهشون باور داریم باورامون رو هوا نیست. بخوایم بدونیم این چیزایی که قبول داریم یا قبول نداریم براشون دلایل خوبی داریم. ما هر روز در معرض کلی ادعا هستیم، لازمه بدونیم که درستن یا غلطن. مهمه، درست و غلط بودنشون مهمه و این درست و غلط بودنشون هم تابلو نیست، خودشون داد نمیزنن و کار این که بفهمیم درستن یا نه هر روز سخت‌تر میشه و پیچیده‌تر میشه و ما هم آدمی نیستیم که بگیم اگه فلانی گفته حتما درسته. یعنی امیدوارم مایی که داریم دیگه این ویدیو رو نگاه میکنیم تا اینجا دیگه آدم اینطوری نباشیم. دنیا هم دیگه اون دنیا نیست، ما هم اون آدما نیستیم. پس لازم داریم یه سیستمی داشته باشیم که کمکمون کنه ارزیابی کنیم یا کلا خاموش کنیم، همه چی رو بذاریم رو سیستم شهودی و وانمود کنیم که اصلا نمیدونیم این خطاهای شناختی وجود داره. بگیم من حس شیشم خودم توپه، میفهمم یه چیزی غلط باشه میفهمم. اگر که این آدم اینطوری نیستیم، لازم داریم بتونیم ادعاهای دیگران و ادعاها و باورهای خودمون اینطوری ارزیابی کنیم، تمرین کنیم، مدام تمرین سخت نوشتن بکنیم، نوشتن درباره اینکه چی فکر میکنیم به موضوع، نه نوشتن توییت و مثلا کپشن اینستاگرام و اینا. درباره اون جور نوشتن داریم صحبت نمی‌کنیم اصلا. نوشتنیه که فکرت رو به حرکت در میاره، یک بخشی از فکر کردنت. و اینم بگم که تعداد آدمایی که این کارا رو میکنن انقدر کمه که یاد گرفتنش خیلی جلو میندازتتون. کسی که خوب میتونه ادعاش رو صورت بندی کنه و بیان کنه خیلی قدرت داره، خیلی قدرت زیادی پیدا خواهد کرد. قدرت و امکانات و فرصتاش خیلی بیشتر از وقتی که این مهارت رو نداشت. مستقل از این که چی فکر میکنه، کسی که بلد چطوری فکر کنه دستش خیلی جاها پرتره، اثرش خیلی بیشتره و من دوست دارم که دست خودم رو اینطوری پرتر کنم و اثرم رو اینطوری بیشتر کنم. گفتم که در این راه با شما هم همراه بشم، یعنی حداقل یه خبر به شما هم بدم که من توی یک همچین مسیری هستم، خیلی وقته که هستم، ولی به نظرم چیزیه که برای خیلی از مخاطبای بی پلاس هم باید جذاب باشه. گفتم حیفه که نگم. دم شما گرم.